مثل گلوله آتیش، نه در دیدگاه ما مثل گلوله آتیش دیده میشه. با سلام خدمت همراهان کوکستون. از اونجایی که تو فیلم‌های قبلی در مورد چراغ یووی قول فیلم داده بودیم که یک مستند در مورد چراغ یووی بسازیم و نحوه عملکرد چراغ یووی، چند وقتیه که چراغ یووی آقا مشتبه خریداری کردن و رسیده دستمون. تو سایت های اینترنتی که من داشتم در مورد یووی مطالعه میکردم ببینم مطلبی هستش که به درد بخوره. فهمیدم نظرات مختلف هستش. هیچ کدوم نظر، دو تا نظر تقریبا سه تا نظر مثل هم دیگه نبود که یعنی بشه روش استنادی در موردش کرد. ولی خب خودم اومدم با طرح ابتکاری سنگایی رو که ازش اطمینان داشتم که اینا جنس این سنگا چی هستش. یک گوی سنگ معروف است به سنگایی که چی بهش میگن گوی سنگای آسیابی، ولی اونا نیستش. یه تیکه فیروزه آراگونیت سبز تراش خورده، یک تسبیح پلاستیکی از جنسایی که شبنما هستش، یک تسبیح مطمئناً فلوریت سبز، فلوریت بنفش، جنس سنگ فلوریت بنفش، عقیق یمن اصل، مهره هستش، مهره که قدیم از خود کشورهای عربی آوردن، یه تیکه کوارتز، یه تیکه یاقوت، یک تیکه لاجورد افغانستان و رو پول و کارت هوشمند و مواردی که دیگه حالا حیوان هستن و دیگه اگر اونجا موردی بود که باشه، اینا رو باید تو یک فواصلی ما مقایسه باشیم. به دقت چراغ یووی در تشخیص این سنگا رو ببینیم. امشب انشالله اگر عمری بود با آقا مشتبه میریم اینا رو توی رودخونه که من مطمئن هستم اون رودخونه عقیق داره، سنگای عقیق و کوارتز داره، اینا رو هم توی فواصلی قرار میدیم و نحوه عملکرد چراغ یووی نسبت به این سنگایی که ما در اختیار داریم بررسی میکنیم برای دوستان. ما دیگه سنگ دیگه در دسترسمون نیست که بخوام آزمایش کنیم، ولی نقدن رو این سنگا براتون یه مستند میسازیم ببینیم نحوه عملکرد چراغ یووی رو این سنگا چه خواهد بود. حتما داخل رودخونه سنگایی هم خواهد بود که چراغ یووی نسبت به اونا واکنش خواهد داشت، یا موارد حشرات یا حیوانات. انشالله که اونجا بتونیم فیلمو ادامه بدیم. چراغ یووی سنگ‌های قیمتی و نیمه قیمتی رو تشخیص داد. چه مباحثی را برای چراغ یووی میشه روش اطمینان کرد. چراغ یووی خودم که الان امتحان کردم متوجه شدم که دوستان باید عینک یووی هم استفاده کنن، چون این تابش فرابنفش هستش و به چشما آسیب میزنه. چشما فکر میکنی که کسی جوشکاری اکسیژن کرده، مثل تقریبا حالتی که برق گرفتگی در جوشکاری اکسیژن حاصل میشه، همون حالت در چشم انسان ایجاد خواهد کرد اگر زیاد ازش استفاده کنیم و مستقیم بهش نگاه کنیم. پس دوستان باید اگه میخوان استفاده ازش بکنن عینک یووی هم استفاده کنن که چون به چشم آسیب میزنه و حالت درشتی در چشم به وجود میاره. یک کم دیگه عمو جان صبر میکنیم تا هوا تاریک‌تر بشه و این منطقه رو یک کاوش با چراغ یووی بکنیم. حالا ما عینک هم عینک میزنیم هم بدون عینک استفاده میکنیم. ببینیم کدوم حالتیش بهتر جواب میده. پشت عینک میشه جواب داد. آره الان ما عینک یووی هم با خودمون آوردیم که چون به چشما به شدت آسیب میزنه، تابش فرابنفش. حالا چه سنگ‌های کلا عمو جان، خب نسبت چه سنگ‌هایی به چراغ یووی واکنش نشون خواهند داد؟ کلا سنگ‌هایی که اثر فسفوری داشته باشن، خب اینا نسبت به چی؟ به تابش فرابنفش اشعه یووی واکنش نشون خواهند داد.
هر سنگی که ناخالصی ممکنه بعد از سنگا ناخالصی سنگا رو بگیره، خود سنگو نگیره ولی ناخالصی که حاوی مواد فسفوری باشه اونا رو بگیره. چراغ یووی نسبت به فسفر موجود در سنگ‌ها واکنش نشون میده، ولی ممکنه شما فسفر رو به صورت غیر طبیعی هم، یعنی به صورت مصنوعی و دستساز هم باشه عمو جان، در داخل یک شی قرار داشته باشه، نسبت به اونم چراغ یووی واکنش نشون خواهد داد. ولی الان که این سنگ‌ها رو کار گذاشتیم، حالا یک لحظه دیگه صبر می‌کنیم تاریک‌تر بشه عمو جان و آزمایش می‌کنیم ببینیم رو چه سنگ‌هایی بهترین واکنش رو نشون خواهد داد، سنگ‌هایی که ما در اختیار داریم. عمو جان که نور ما هم هستش، کاوش رو از اینجا شروع می‌کنیم برای تاثیر اشعه یووی یا همون اشعه فرابنفش روی سنگ‌هایی که ما در مسیر گذاشتیم فقط برای آموزش. ببینیم چه تأثیری روی اینا خواهد داشت و رو منطقه هم یک کاوشی خواهیم کرد. اولی که عینک رو استفاده میکنیم، چون من استفاده کردم و قبلا از یووی استفاده کردم و چشام حالت برق گرفتگی گرفته، دیگه سعی میکنم که عینک رو استفاده کنم. بعد کدوم حالت؟ حالت دوم 435 با نور طیف 435. خب 435. آره دیگه طیف 400 به بالاش، چون ممکنه در موارد دیگه فرق کنه. خب این تیکه فیروزه هستش که ما کار گذاشتیم، اونقدی واکنشی نشون نداد که طرف متوجه بشه، ولی معلوم میشه یعنی که سنگی هستش که یه خورده طیف، این هم نور اول هستش با نور اول که ذرات سیلیسی رو میبینین تو منطقه چطور میگیره. خب آره ذرات سیلیس که تو هست منطقه هستش ببین چطور میگیره، ولی طیف دوم قابلیت بهتری داره. اصلی طیف دوم. آره این طیف دومی خیلی خوب جواب میده، طول موج بلندتری هستش. خب این سنگ فیروزه هستش. خب تقریبا مشخصه چیه، خصوصا اگر داره رگه باشه. خب پس این رو که برداشت. خب مورد بعدی پول هستش. ببین جلو دیده میشه اون نوشته روش. آره شما یکم دورتر دیگه. آره. حالا دیده شد. کاملا پول از اینجا برای ما قابل رؤیته. 50 تومانی. آره چیزایی که داخل پول کارگزاری شده برش داره این پولو که. خب گوی سنگ، حالا معروف به گوی سنگ آسیا بالا. خب این رو با سنگای اطراف فرقی نداره، همون جور که سنگای اطراف رو گرفت اونم میگیره، روش واکنشی نشون نمیده. بدون واکنشی. بحث آموزش است، به خاطر ما سنگا رو کار گذاشتیم که دیگه ببینیم این مصنوعه دست بشر است، یعنی ساخته دست بشر هستش که بیشترین مقدار فسفر توش به کار رفته، حتی بعد از برداشتن نور یووی هنوز از خودش نور ساطع میکنه. خب این تسبیح هستش. این داخلش فسفر، این زیاد فسفر داره، فسفرهایی که داخل پلاستیک کار گذاشته شدن. این هنوزم تو دست منم نور داره. حتی نسبت به نور ما واکنش نشون میداد. ما قبلنش که امتحانش کردیم نسبت به نور ما واکنش نشون میدین. که سنگ بعدی اینجا هستش آراگونیت هستش. گوی سنگ آراگونیت هیچ تفاوتی با نور اول نور دوم هیچ واکنشی نشون نداد. گوی سنگ رو برمیداریم. پس عملا حالت دوم فقط. حالت دوم خیلی واکنشش درست تر هستش. اینجا گوی سنگ کوارتز هستش، چون ما میدونیم دیگه سنگا رو کجا گذاشتیم. نور اول هیچ واکنشی نشون نمیده، نور دوم هیچ واکنشی. رو کوارتز بی اثره. بی اثره. حالت سوم کارت بانکی یا کارت ملی. خب روش واکنش داره، چون اثر فسفوری داره، روش واکنشی نشون میده. من کارتو بچرخونم. آره تابش اشعه فرابنفش روش به شدت تأثیر گذاره.
بس کلا چیزایی که حالت فسفوری دارن فسفوری، فقط چیایی که حالت فسفوری دارن روی اینا اثر خواهد گذاشت، یا سنگایی که مخلوطی از سنگای فسفوری یا رگای دارای فسفر باشن روی اینا واکنش نشون خواهد داد. خب اینجا ما تصویر رو داریم که از سنگ فلورید ساخته شده. فلورید در فلوریت بنفش، نیا اینجا الان این حالتش چیه؟ قرمز شده عمو، درسته؟ قرمز شد، نیا نور دوم قرمز، میبینین؟ فلورید نسبت به اشعه یووی پس فلوریت بنفش قرمز خواهد شد، پس قابل رؤیت هم هستش. فلورید قابل رؤیته. کنارش ما سنگ لاجورد داریم، هیچ تفاوت، سنگ چون پولیش خورده هستش یه خورده تابش نور داره روش، هیچ واکنشی نسبت به چراغ یووی نه با نور اول نه با نور دوم نشون نمیده، پس ما همون نور دوم استفاده، ولی فلورید قرمز شد. دیده میشه عمو جان؟ خیلی، چون بحث آموزش هستش دیگه، هر دو رو برمیداریم. اینجا دیگه چیزی نبود عمو جان؟ نه چیزی دیگه نداشت، فقط جلوتر داره خب سنگ گذاشتیم. حالا نیا دیده میشه؟ آره یه چیز قرمزی، سنگ قرمز. خب من ببرم نزدیکتر به دوستان. مثل گلوله آتیش، نه در دیدگاه ما مثل گلوله آتیش دیده میشه. دیده میشه؟ آره شما برن که میدونه در حد 2 ثانیه آره نور داره از خودش ساطع میکنه. ولی کنار شما عقیق ببینین، عقیق یمنی اصل هم هستش، عقیق نسبت به این هیچ واکنشی نشون نمیده، ولی اون سنگ مثل یه گوی آتش میشه. حتی با نور کم هم این خاصیت تو یاقوت هستش. پس این سنگ یاقوته. یاقوته. خب پس یاقوت از تو چیز با اشعه واکنش نشون میده. ولی در مورد زمرد هم بگم اینجا هستش، زمرد اصل نسبت به چراغ یووی واکنشش به شدت کمه مگر داره ناخالصی های فسفوری باشه. خب این دوتا سنگ هم بیام برمیداریم، این دوتا سنگ هم برداشتیم. ولی اینا چی هستن که داخل واکنششون رو میبینین که چقدر برق میزنن؟ اینا تیکای سیلیسی هستن، کلسید و سیلیسن. کلسید و سیلیس نسبت به اینا واکنش نشون میدن، اینا تیکای کلسیتی سیلیسی هستن، چون اینا حاوی مقداری فسفر هستن. حالا یه دوری داخل طبیعت آره. می‌بینیم. این چی هستش؟ حالت دومه که اگه خب این تیکه کلسیته، نه کلسید این تیکه کلسیته. خب یه لعاب کوچیک کلسید نسبت به این واکنش نشون میده. شما فکر کنم باید حالت دوم بزنین که چون خب حالت دوم هم بیان روش قرار بگیرین که با حالت دوم هم امتحان کنین، حالت دوم هم این روش واکنش نشون میده. نه شما هر دو طول موج رو باید عمو جان امتحان کنین. بعضی هستش که با طول موج کوتاه، بعضی با طول موج بلند. نه این با طول موج اولین جواب نداد، جواب داد، با طول موج دومی جواب نداد. نه هر دو طول موج رو امتحان کنین. حالا اینجا اگه عقربی چیزی باشه، حتی گذر حیوانات هم نشون میده. اگه جایی که حیوانی گذر هم کرده باشه نشون میده. ولی مقدار سیلیس و کلسیت تو داخل رودخونه میگیره، چون ذرات سیلیسی زیادن. یا به اینجا ذرات این تیکه سیلیسه، این تیکه سیلیسی هستش. خب تیکه سیلیسی رو میگیره، نه روش میرسید دیگه واکنش نشون بده نسبت به سنگ‌های اطراف، واکنشی نسبت بهش نشون بده. والله این سنگ فکر کنم آره نه این جاسپره. بیان این جاسپره، نه نمیگیره، هیچ واکنشی نسبت بهش نداره. نه این سنگ جاسپر است.
در کل چیزایی که یه خورده حالت فسفوری داشته باشن. فقط باید سنگای باشن که یه خورده حالت فلورسانسی داشته باشن. آره دیگه سنگ‌های قیمتی آره واقعا قیمتی. الماس هم رو طیف دوم با واکنش شدید با طیف نور بالا واکنش نشون خواهد داد، ولی با طیف پایین نه. کوارتز هم همونجوریه، الماس ارکیمر هم همونجوریه. طیف کوتاه یا از این اگر طیف قوی تر باشه رو الماس واکنش نشون خواهد داد. تیکای چوب دیده میشه. بعض از تیکای چوب خب چون موجودات کلا یک قسمتی از بدنشون فسفر داره، بعضی از قسمت ها مثلا کفشو بگیر یا میبینین عمو جان نخام اینا رو میگیره. آره نه؟ برای تشخیص سنگ از لازما برای تشخیص بعضی از سنگ‌ها خوبه، برای کسایی که آماتورن در حد آماتور باشه خوبه که اولا سنگ‌ها رو تو طبیعت میخوان پیدا کنن، ولی بیشتر نظر من بینه که طبیعتگردا اینو که همراهشون داشته باشن میتونن شب کنارشون اگه عقرب مار و موجوداتی دیگه کنارشون اگر بیان خیلی به سرعت با این پیدا میشن. خصوصا عقرب و گزدم اینا سریع پیدا میشن. حالا اینجا برعکس اگه نخواهد بود که جایی که عقربی چیزی باشه رو پوته‌های خار یه خورده واکنش نشون میده. من با 2 طیف بگیرم رو پوته خار، طیف نور اول همچین واکنش زیادی نه ولی خب دیده میشه نسبت به اطراف یه خورده واکنش کمی داره. اینجا که میبینیم اگه وسطی پوتا حیوانی چیزی هستش، ولی رو عقرب که 100% واکنش نشون میده. برای طبیعتگردا یکیش که خوب حالا داشته باشن، یک دونه برای آزمایش سنگا بعضی جا ممکن اتفاقی از روی سنگ قیمتی عبور کنن و شکار خوبی داشته باشن. هستش تو کویرا ایران هم که بگردن یاقوت، زمرد اینا تو به صورت تکدونه هستش. گارنت سنگایی که نسبت بهش واکنش نشون میدن سنگای قیمتی، معمولا سنگای نیمه قیمتی کم، ولی سنگای قیمتی واکنش نشون میدن بیشترشون. من الان میدونم که این تو اینو بگیر خب اون تیکه پلاستیکی چیزی خواهد بود. والا دست بزنم اونجا که اینک نیفتم این چی هستش اصلا. پلاستیکه دیگه. تار عنکبوت. تار عنکبوت. نه به تار عنکبوت واکنش نشون داد. موجودات زنده رو میگیره. درخت اطرافش نه هیچی اینجا نمیگیره، چون من میدونم این منطقه الان که ما راه میریم تیکه های عقیق زیاده. بیان اینجا این نه این تیکه هیچی نیست. نه من فکر کردم که موجودی هستش هیچی نه. اینجا پر تیکه های عقیقه، پر خورده عقیقایی که ما قبلا که از اینجا رد میشدیم قبلا بررسی کردیم که مثلا رو چه مناطق راه بریم که حداقل تیکه‌های عقیق زیاد باشن که ببینیم نشون میده عقیق رو عقیق واکنشی نشون نمیده. مناسب عقیق نیست. نه فقط سنگ یاقوت خیلی خوب نشون میده عمو جان. یکی یاقوت خیلی خوب بود الان، یکی هم سنگ تسبیح چی بود عمو جان؟ فلورید. خب رو فلورید خیلی خوب جواب داد.
آره رو کلسیت هم جواب داد اموجان، رو کلسیت و سیلیس هم جواب داد. یعنی اونقدری که بتونن سنگ و تشخیص بدن جواب داد. ما الماس که نداشتیم، رو کوارس جواب نداد، اون جوابی که باید میداد نداد رو کوارس. اون کوارس هم کوارس تایید شده ای بود. و دیگه رو کارها چیزایی که فسفر آره چیایی که فسفر دارن، چه طبیعی باشن چه غیر طبیعی، روشون واکنش نشون میده. یعنی اگر اینو شما الان گوه های شب چراغی که تو بازار دستساز بشر هستن، اینو اگر الان روی گوی شب چراغ را ببرین عملا اون سنگو میگیره، حتی تقلبیشو میگیره عمو جان. عملا چراغ یووی کاربرد دیگه هم برای تشخیص پول اصل. آره اصلا برای پول اصل این چراغ برای پلیسات چی شده که برای پولای تقلبی، مسیری که مسیر اثر انگشت، خب چیایی که با موجودات زنده در طرفن، بعدا برای سنگ هم استفاده شده، چون سنگ ها هم روش واکنش نشون میدن اونجا. خب من دیگه کافی میبینم که یعنی جایی که اینقدر که ما در توان ما بود، در حد تجربه که ما در این چند روز با این چراغ کسب کردیم، برای دوستان به اشتراک گذاشتیم. امیدوارم دوستان بتونن استفاده ازش بکنن.